سلام، خیلی خوش اومدید به اولین کلیپ کانال فن بیان. یه سوال، تا حالا شده یه چیزی تو ذهنت باشه ولی نتونی درست بیانش کنی؟ یا مثلا وسط یه جمع بخوای صحبت کنی ولی احساس کنی که صدات خوب به گوش نمیرسه یا اعتماد به نفس لازم رو نداری؟ خب این دقیقاً جاییه که فن بیان وارد میشه. فن بیان فقط برای سخنرانها و مجریها نیست، بلکه یک مهارته که تو زندگی روزمره به درد همه ما میخوره. از یه مکالمه ساده گرفته تا مذاکرات کاری، حتی توی روابط دوستانه و خانوادگی. حالا چرا باید فن بیان رو جدی بگیریم؟ چون قدرت کلام میتونه درهای زیادی رو برامون باز کنه. وقتی خوب صحبت کنی، مخاطب حرفتو میفهمه، بهت اعتماد میکنه و حتی بیشتر تحت تاثیر قرار میگیره. پس اگه دوست داری تو هر موقعیتی، چه رسمی و چه دوستانه، تأثیرگذار صحبت کنی، حتما این کانال رو دنبال کن. توی کلیپ های بعدی با هم یاد میگیریم که چطور جذابتر، واضحتر و قویتر حرف بزنیم. راستی اگه تجربه‌ای داشتی که به خاطر فن بیان قوی یا ضعیف نتیجه متفاوت گرفتی، توی کامنت ها برام بنویس.